This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. چه بد، چه بد، عجب ترشه. عجب ترشه. تمرین 24. بشنوید بعد تکرار کنید. چه خوب، چه خوب، چه زیباست، چه زیباست، عجب خوبه، عجب خوبه، چه خوبه، چه خوبه، چه بده، چه بده، عجب تند رفت، عجب تند رفت، چه یواش اومد، چه یواش اومد، چه سرده، چه سرده، این سیب عجب ترشه، این سیب عجب ترشه، اون مرد پیر عجب گشنه است، اون مرد پیر عجب گشنه است، هوا عجب گرمه، هوا عجب گرمه، این آب چه کثیف و داغه، این آب چه کثیف و داغه،